پیغمبر میگن اگر در سر شما با میخ آهنین زنن مشتی دست از چه حال میشی؟ بمیری خلاص نمیشی. این عذابش آسانتر استی دست یک زنی بیگانه رو به دستت قطعی. مگر همین هم آداب خواهرای عزیز. باور که این آداب نیست. آداب شما وقتی که خانه تا مهمان میبود، خواه همسیمتون است، خواه هم قشلاقیتان است، خواه بچی همکی و تقاییت است، شما او را پیشماز گیره السلام علیکم دستا پیشی برو بیاری خانه در روی. این است آداب. بخواد که دست به دست قبیل آداب باشد. دست شما برای شوهرتان حلال است، برای اکو دادرتان حلال است، برای پدر و باباتان حلال است، برای همسایه نه، برای همسیف نه، برای بچی تقایی نه. چرا که بچی تقایی نکاحش به تو درست است، بچی امکی نکاحش به تو درست است. بنابر دست به دست کپیدن اونها حرام است. مایلش سلام کنید، احوال پرسیش کنید، خانه داره چای خورد اگر به شرط خانه مردینه باشد. یکی مردینه نباشه همونجا حق نداره از نظر اسلام در آوردن دارد. نزد من باور کنید قیسینگی بایزمه دو بدو تنها در یک خانه چیزن حرام است. پیشی زنش باشد، پیشی پدر و مادرش باشد مایلش، اما تنها حرام است. رسول اکرم نکردن که یک مرد و یک زن در یک جا جمع شد حتما سیومشان شیطان است. نکنید تا خواهرای عزیز این کاران. السلام علیکم ایشان نورالدین جان میگویند که زن خود را سه مراتبه بگویم که نماز خوان نمیخواند چی باید کرد؟ خوب کن برای عزیز وظیفه شما شوهران نصیحت کردن است، ملایم فهماندن است. خوب وقتی که گفتی و چند بار تکرار کردی نگیریست، گاه کتیش قهری شد یکان چیزی که خواهد بموش نکه وقتی که دیدی این هم که فایده ندارد اکن بخاطری گناهکاری صبر کردن گیر دعا کن نمازات خداوند انصافش عرض نکنی باید مسلمان است نماز خون می شود. لیکن اگر رفتو به دولت باشی رنگی من سرشته باید زندگی گیر پر همه وقت زنگاه بیچاره خوشنشون کازی بستی هست زنی به نماز سردادیش اولا فتواد میگرد. لیکن گناهکار باشی صبر کن خدا خیر با خوب میشه بدای لیکن بابایشان. بعد از سلام اولین بار آمدن شما را به این جهت خوشمنظری ملایان خوش آمدی میگوییم. بعد از سلام این که برای ما جوانان یک دو سخنی درکاری سخن کنید. من یک جوانزنی همین ده هستم با احترام از ناحیه وحدت مخلص شما. خوب خواهرای آن چیزی که برای شما ضرور بود. من ایما امرأة صلت خمسها و صامت شهرها و اطاعت بالها دخلت جنت ربها. هر عیالی که 5 وقت نماز بخواند، رمضان مبارک روزه گیرد، شوهرش احترام کند، از هر دری که خواهد جنت می‌درد. خواهرای عزیز خداوند در جنت برای شما قصرهای زیبا، لباسی‌های خوشرو، یعنی اسباب‌های زیور و کسمتیک‌های آفریده است که تمام دنیا قیمت یک روی مال جنت ندارد. بخاطر Понравился выпуск? Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и на уведомления. И расскажите, что...